من این شانس رو داشتم که یه جای بزرگ شدم که به طبیعت خیلی نزدیک بود. خیلی با طبیعت ارتباط داشتیم. بازیگوشی می‌کردیم. خیلی دختر متعارف ایرانی نبودم. خیلی دوست رفیقام همه پسر بودن. انقدر شیطون بودم که کارهای خطرناک زیاد می‌کردم. یا بالای درخت بودم یا تو آتلیه کنار بابام بودم یا کنار مادرم که مجسمه سازی می‌کردن. بازیگوشی‌های خاص خودم رو می‌کردم با وسایل مادرم، پدرم، ولی فکر نمی‌کردم بهش. انگار که مثل غذا خوردن یه چیز طبیعی تو زندگی من باشه، باش زندگی می‌کردم. پدرم هم چون کار هنری می‌کرد، کنار دست پدر مادرم خیلی چیزا می‌دیدم، یاد می‌گرفتم و بیشتر تو کارگاه بابام سرگرم بودم. وارد مدرسه که شدم به علم خیلی علاقه‌مند شدم. 14-15 سالگی که دبیرستانی هم شدم خیلی هم شدیدتر شد علاقم به علم و اصلا فکر نمی‌کردم هنرمند بشم. فکر می‌کردم حتما میرم سراغ یه رشته علمی، چون به ریاضی، فیزیک، شیمی، اصلا کلا مباحث علمی خیلی علاقه داشتم. و جالبه به سن 18 سالگی که رسیدم، اون چرا که تو ذاتم بود اون برنده شد. یه دفعه تصمیمم رو عوض کردم و رفتم توی رشته هنری شرکت کردم. گرافیک قبول شدم تهران، وارد دانشگاه شدم. تا سن 22 سالگی مشغول یا کار گرافیکی بودم یا دیزاین و رنگرزی و طراحی پارچه انجام میدادم. یه کار بسیار هیجان انگیزی هم هست، به این دلیل که بی ربط با هنر نیست ولی همزمان با علمم خیلی مربوطه. یعنی شما باید شیمی رو بدونین، این فعل و انفعالات مواد با هم دیگه بشناسین و یه چند سالی به اون کار پرداختم تا اینکه یه روز رفتم کلاس پدرم. از یکی قلمو گرفتم، از یکی بوم گرفتم، از یکی رنگ گرفتم و برای اولین بار تو زندگیم روی بوم من نقاشی کردم. و همون لحظاتی که داشتم این کار رو انجام میدادم یه دفعه انگار یه اتفاق عجیبی تو درون من افتاد. گفتم وای چه کار هیجان انگیزی، من چرا تا الان این کارو نمی‌کردم. و این پروسه در واقع کار کردن رو هنر محض برای من از اونجا شروع شد. یعنی من از 23 سالگی تازه فهمیدم که چقدر نقاشی کردن دوست دارم. انگاری که اون عشقی که شکل گرفته بود تمام زندگی تو وجود من یا حتی تو ژن من بود، من نمیدونم، یه دفعه متبلور شد. همش دنبال این بودم که آزادتر و آزادتر باشم، به قولی رئیس خودم باشم و رها باشم، راحت باشم، اون کاری که دوست دارم فقط انجام بدم. به 1 سال نرسید از اون روز من اولین نمایشگاه نقاشیمو گذاشتم و کم کم انقدر عشق و علاقم به این کار زیاد شد که تمام کارهای دیگه رفت کنار. با اینکه درآمد داشتم از اون، درآمد خوبی هم داشتم با اون سن کمم، ولی آروم آروم اینا همه محو شد. به مرور دیگه تبدیل شد به اینکه فقط به هنر و نقاشی پرداختم. باور نمی‌کنی اینا بذر یه گیاهی بود من تو طبیعت دیدم و مادرم می‌کشیدم. من خیلی از مادرم ممنونم به خاطر اینکه ما رو برای تفریح خیلی بیشتر می‌برد طبیعت. و چون خیلی بچه کنجکاوی هم بودم، خیلی نگاه می‌کردم. این نگاه کردن اصلا همین الانم با من همیشه، همش در حال تجزیه تحلیل و نگاه کردن به دور و برم. توی این کنجکاویام به نورها نگاه کردم، به سایه‌ها نگاه کردم، به حتی ارتباطات چیزها به هم نگاه کردم، به چرایی و چگونگی چیزها نگاه کردم. چون کنجکاو بودم و مباحث علمی هم برام جالب بود، وقتی یه گل رو نگاه می‌کردم به تناسبات ریاضیش هم نگاه می‌کردم. وقتی که به یه رودخونه خروشان نگاه می‌کردم که آب چطوری حرکت می‌کنه، به چی برخورد می‌کنه، به کجا می‌پاشه، چرا این اتفاق می‌افته. یعنی به فیزیک دور و برم خیلی دقت می‌کردم. نقاشی هم که می‌کنم از این فرما و رنگ‌ها استفاده می‌کنم و سعی می‌کنم تا جایی که میتونم بهره ببرم از زیبایی طبیعت و حتی تجربه‌های لامسه‌ای که انسان داره با طبیعت. مثلا تیغه که میره تو دستت یا حتی خیس، نرم، زبر، خشن، مهربونه، تمام این چیزها رو با هم دیگه یه جوری میامیزم و میشه منی که حالا میخوام همه اون چیزایی رو که برگرفتم از طبیعت به یه شکلی
پالایش کنم در درون خودم و دوباره باشون کار کنم. همونقدر که با طبیعت لذت میبرم و آمیخته میشم، همونقدر با زندگی شهری و آشپزخونه خونم و اتاقم و اتومبیلم و محیطای شهری یه جوری ذهنم آمیخته میشه و همه اینا ترکیب میشه و یه دنیا رو شکل میده. در واقع دنیای ذهنی من یک دنیای به شدت سه‌بعدیه. یعنی من نقاشی هستم که روی بوم مجسمه سازی میکنم، یعنی همه چیز سه‌بعدی میبینم. در واقع نقاشی هم که میکنم دارم اون دنیای سه‌بعدی رو تو 2 بعد اجرا میکنم. یعنی اون چیزهایی رو که در واقعیت میدیدم به صورت 3 بعد عجیب برای من چالش برانگیز و هیجان انگیز بود که بتونم همون رو تو 2 بعد انجام بدم. اتفاقاً خود این یه چالش خیلی جالبیه تو مسیر نقاشی کردن که شما بتونین از طریق 2 بعد در واقع ماهیت چیزها رو منتقل کنین. اینکه مثلا یه چیزی زبر نرمه، شعله سفته، خود این یه چالش خیلی جالبیه برای من و موقع کار کردن خیلی لذت میبرم ازش. با حجمم خیلی، یعنی از داخل بوم اومدم بیرون و توی واقعیت دارم با احجام کار میکنم که به طرز معجزه‌آسایی هم برای من راحت تر شده، چون وقتی یه راست میریم سراغ اون 3 بعدی و متریالایی که میشه باشین 3 بعد راحت تر کار کرد خب خیلی آسون تره. و الان یه چند سالی که شروع کردم استفاده کردن از متریال مثل چوب، سفال، فلزات، مقوا و اتفاقا خیلی پروسه لذت بخشی هم برام شده و از ترکیب کردن مدیاهای مختلف با هم دیگه خیلی بهره میبرم. ولی به طور کلی یه آدمی هم که دنیام فوق‌العاده سه‌بعدیه و همه چیز رو توی فضاها میبینم و دنیای کارام خیلی دنیای رنگی هست. یعنی از استفاده کردن از رنگا اصلاً ابایی ندارم، ترسی هم ندارم، خیلی دوست دارم. به طور کل معتقدم که آنچه را که خودم دوست دارم و حس میکنم باید استفاده کنم توی کارم. برای هم هیچ محدودیتی هم برای خودم قائل نیستم. یعنی اگه دلم میخواد یه صورتی تند بذارم اون صورتی تند رو میذارم، یا اگه دلم میخواد آبی تند بذارم آبی تند رو میذارم. و خب برداشتایی هم که از طبیعت میکنم ناخودآگاه یا خودآگاه خیلی تاثیر میذاره. مثلا اگر میخوام بگم یه چیزی زنده است شاید رنگ پوست بهش بدم، یا اگر میخوام حس سردی و صنعتی بدم ممکن از رنگ‌های خاکستری استفاده کنم. همین کارو با فرم ها میکنم، یعنی تو استفاده که از فرم هم دقیقاً همین روند رو پیش میگیرم. یعنی اگر میخوام به شما القا کنم که با یه چیز سرد صنعتی مواجه هستیم، از فرم‌های خیلی خشک و هندسی استفاده میکنم با رنگ‌های خاکستری. ولی اگر میخوام اون چیز زنده باشه، جاندار باشه، ممکنه از رنگایی که با طبیعت نزدیکترن استفاده کنم. بعضی جاها حتی از عناصر روزمره‌ای که توش زندگی میکنیم استفاده میکنم. مثلا شاید رنگ و بافت و فرم کاغذ دیواری باشه یا بافت یه مبل باشه، اینا رو همه رو با هم میامیزم و تقریباً دنیای منو شکل میده. اصولاً به وجود آوردن جذابیت بدون بکارگیری تضاد اصلا ممکن نیست. بدون تضاد ارتباطات شکل نمیگیرن. یعنی من اگر یه صحنه خیلی هارمونیک رو جلوی شما بذارم، چشم شما خیلی سریع به این عادت میکنه، ضمن اینکه فقط ممکنه یه بازی بصری برای شما به وجود بیاره ولی شما رو درگیر نمیکنه. برای همین این مسئله چون برای خود من خیلی جالب بود و درگیرش بودم از نظر ذهنی، خیلی بهره بردم از این تضاد، برای اینکه میخوام از طریق این تضادها ایجاد معنا بکنم، ایجاد حس بکنم، ایجاد ارتباط بکنم توی کارم. فکر میکنم که زندگی واقعی هم به جدا از این تضادها نیست. ما همش با تضادها، استرس‌ها و تقابل‌ها داریم زندگی میکنیم و زندگی ما معناش از میون این تقابل‌ها، تضادها میاد بیرون. برای همین خب وقتی اینطوری فکر میکنم قاعدتاً تو کارام هم دقیقا همون اتفاق میفته. و بعضی موقع از من پرسیدین که این تیزی‌هایی که تو کارم میذارم چرا هستن؟ خب این تیزی‌ها میتونن خیلی حس برانگیز باشن. اینجا میشه در واقع کاربرد روانی فرم من ازش استفاده میکنم. صحنه‌ای رو برای بیننده نمیکشم که بگم این خطرناکه.
ولی یه چیزی اونجا میذارم که شما رو یاد خطر بندازه. و کنار اون تیزی یه دفعه یه فرم میذارم مثل حباب، یه فرم میذارم بسیار نرم که این دوتا خیلی با هم دیگه در تضادن و همدیگه رو تشدید هم میکنن. یعنی در واقع ماهیت آن چیز نرم به تنهایی اونقدر نرم نیست که وقتی تیزی رو کنارش میذاریم. یادمه که اصلا اون بچگی اگه میگفتن یه چیزی تیزه، من میرفتم انگشتم میذاشتم تو ببینم این چقدر تیزه، یا این تیزی اصلا چه حسیه، ترس چه حسیه، هیجان چه حسیه. و خب به تناسب شخصیتم این داخل نقاشیام هم شده و چون بازیگوش هم هستم از نظر ذهنی، وقتی کار میکنم این چیزا به صورت یه بازیگوشیای شیطنت آمیزی توی کارام هم میاد. یعنی اگه فکر کنم که با یه نشانه‌ای میتونم تحریک کنم بینندمو یا روانش رو به هم بریزم یا حتی خشمگینش کنم، بترسونمش، بازنمایی همه این حالتهای در واقع روانی رو توی آدم یا عکس العمل‌هایی که آدم‌ها نسبت به چیزها دارن که در واقع نتیجهش میشه یک حالت روحی که شما نسبت به چیزی دارین، برای من جذابه و این کار زیاد میکنم، مثلا خوشم میاد. وقتی تصویر رو ترتیب میدم یه جایی که میخوام بینندم رو جمع کنم، به تناسب اون یه نشانه‌ای به کار من، یه جایی که میخوام حس فراغ بدم، حس آزادی بدم به بینندم، از یه نشانه دیگه استفاده میکنم. در واقع یه تصویری رو ترتیب میدم برای اینکه هر جوری که میتونم با حسا و منطق بینندم ور برم. شاید اوایل سنم که کمتر بود ناخودآگاه این کار انجام میدادم، الان خودم هم تحلیل کردم، به خودم هم نگاه کردم، میفهمم چرا دارم این کارها رو میکنم. برای همین خب شاید تو تصمیماتم یه ذره حساب شده تر عمل کنم. یه بار یکی به من گفت چرا انقدر اصرار داری عجیب و غریب باشی؟ یه چیزایی میکشی هیچکی نمیکشه. گفتم خب برای اینکه بقیه اون چیزا رو نگاه نمی‌کنم، من نگاه می‌کنم. من برای تخیلاتم خیلی هیجان دارم، یه جورایی باشون آمیختم. اصلا از تخیل کردن خیلی لذت میبرم، نهایت آزادیه برای من. و من چون برای آزادی خیلی ارزش قائلم و هر کاری میکنم تو زندگی همیشه به سمت و سوی این میره که آزادی بیشتر رو تجربه کنم، چه از نظر ذهن چه از نظر حتی عملی تو زندگی. فکر میکنم مثلا یکی از بزرگترین لذتایی که تو زندگی تجربه کردم تخیل کردن و حتی متوهم شدن به یه نوعی. چون خودم از تخیل کردن لذت میبرم، اون فضا و اون گپ رو برای بینندم هم میذارم که اونم تخیل کنه. اصلا یکی از دلایلی که من ابعاد خیلی بزرگ انتخاب میکنم برای کارام، معمولا دیگه 1.5 در 1.5، 1.5 در 2، 1.80 در 1.80، برای اینه که وقتی مخاطب جلوی کار من قرار میگیره خودش رو داخل اون فضا ببینه. این دنیای در واقع تخیلی به یه حد حتی خیلی کم به یه واقعیتی تبدیل بشه برای خودم و مخاطبم. بعضی موقع توی فضای خیلی خیلی ساده و وسیع که هیچی توش نیست یه فرمی میذارم که اونم یه فرم تخیلیه که یک شمایل‌هایی از یک چیزی که به واقعیت‌ها نزدیکه، یه تیکه‌هایی از واقعیت بهش وصله توش هست، ولی تو فضایی که میذارمش اون فضا خیلی غیر واقعیه. و همه این کارا رو میکنم برای اینکه همش با این تخیل بیشتر و بیشتر بازی کنم. فضاها رو با هم قاطی میکنم، یه جاهایی لحظه که شما انتظار دارین یه چیزی تموم بشه تموم نمیشه، یه چیزی سایه‌اش یه جایی قطع میشه که نباید بشه، یه چیزی یه جایی سایه داره، چیز بغلیش باید داشته باشه سایه نداره. و دوست ندارم تکلیف روشن باشه با عناصر کارم، دوست دارم همه چیز در یک حالت تعلیق و شناوری در هم تنیده باشه. مثلا دوست ندارم خیلی رک بگم که این میزه یا این لوله است یا این گیاهه. دوست ندارم انسان رو خیلی دقیق و واضح بکشم، نشانه هایی از انسان رو میذارم. دوست ندارم بگم این موجود زنده است ولی یه طوری میکشمش که شما میگین خب این زنده است، ممکنه الان راه بره، حرکت کنه حتی. چون دوست دارم یه آزادی و رهایی توی کارام وجود داشته باشه. دوست دارم خودم بینندم براش یادآور چیزهایی باشه ولی دقیقاً اون چیز نباشه. دوست دارم بیشتر از نشانه‌های بصری استفاده کنم برای اینکه قلقلک بدم ذهن بینندم و تا اینکه اون چیزو مشخصاً بذارم اونجا و بگم خب شما با این چیز مواجهین. و اتفاقاً این موقعیت واقعی به نظر من هر انسانی هم هست تو زندگی. به خاطر ذهنیت و فکر که ما داریم، به خاطر مغزی که داریم،
فکر میکنیم با واقعیت سر و کار داریم. همه چیز پالایش میشه، میره تو ذهن ما، تبدیل میشه به یه چیز توهمی. نتایج اعمالمون میشه احساساتمون، نتایج تاثیراتی که از محیط بیرونمون میگیریم میشه احساس. فکر تبدیل میشه به انرژی که یه چیز بسیار نسبی وهم‌انگیزیه به نظر خود من. هیچ وقت اطمینان وجود نداره، هیچ وقت چیزی مطلق تو این زندگی وجود نداره و چون از نظر فلسفی خیلی به این معتقدم، همونم منعکس میشه تو کارام و اگرم مفهومی رو بخوام برسونم، این هم تو قالب اون تردید و نسبیت و تعلیق در واقع انجام میدم و خب یه قسمت جدا نشدنی از شخصیت و کارمه این مسئله. توی مسیر کار برای اینکه یه زبان در واقع به وجود بیاد، یه زبان ارتباطی که بیننده من هم بتونه یه ارتباطی با دنیای من بگیره، خب من یه نشانه گذاریایی میکنم. برای مثال آسمون رو خیلی استفاده میکنم به دلیل اینکه بسیار یه ارتباط عمیق احساسی و ذهنی با آسمان دارم و تو تاریخ بشریت هم که نگاه میکنین انسان همیشه نگاهش به آسمون بوده، برای اینکه ناشناخته ترین جا آسمان بوده. از آسمان یه نیروی نازل میشه و این فکر می‌کنم یه تاثیر روانی خیلی عمیق داره رو ذهن بشر و یه جوری سمبل آزادی، آزادگی و رهایی هم هست چون بازه و دائم در حال تغییره و خب من از این در واقع خاصیتش استفاده میکنم. در کنار خیلی از تصاویر نامیمونی که درست میکنم توی کارام، نشانه هایی از آسمون یا خود آسمون رو میذارم به خاطر اینکه فکر میکنم متعادل میکنه، هم حسای خودم متعادل میکنه، هم تصویری رو که به وجود میارم متعادل میکنه. در مورد جعبه ها و لوله ها و اون باکس هایی که استفاده میکنم یا حتی یه جو کابل های سیمی، برای من اونا مظهر مصرف گرایی هستند. من خیلی از نظر ذهنی با این مصرف گرایی درگیرم و خب اینا برای من سمبل اون مصرف گرایی هستند. یعنی لوله یه چیزی که انسان ساخته و هر جا لوله هست برای مصرفه، یا کابل برای مصرف انرژی دائم داریم از این کابل‌ها استفاده می‌کنیم. کابل‌های برق هست، حتی لوله جارو برقی هست، دائم تو محیط دور و برمون ما با این چیزا سر و کار داریم. و خب من فکر می‌کنم یکی از دغدغه‌های خیلی خیلی جدی بشر کنار اومدن با عواقب مصرف گراییشه و این ناخودآگاه وارد دنیای کارام هم شده. یعنی همش انسانو میبینم بین زباله هایی که خودش ایجاد کرده، انسانو میبینم بین پلاستیک هایی که خودش ایجاد کرده و داره دوره برش رو میگیره و همه چی داره از بین میبره. انسانو میبینم که انگار اصلا دیگه کم مونده خودش از این لوله ها بیاد بیرون. این مصرفگرایی جنبه های دیگه‌ای هم تو ذهن من داره. ما حتی اطلاعات رو مصرف میکنیم، ما حتی همدیگر رو مصرف میکنیم و انگار که انقدر هم توش فرو رفتیم که راه فراری هم توش نیست. و وقتی هم کار میکنم بعضی موقع همون حسم دارم، همون حس انسانی رو دارم که میفهمه این کار بده ولی نمیتونه ازش فرار کنه. وقتی نقاشی هم میکنم، تو نقاشی هم این جعبه ها رو میکشم، لوله ها رو میکشم، کابلا رو میکشم ولی کنارش هم یک گیاه میذارم. انگار که ناخودآگاه همش نیاز دارم که این دوتا رو با هم دیگه به یه تعادلی برسونم، این تعادل رو پیدا کنم. توی کار من یه فرمایی هستن که خیلی سیالن، انگار حرکت دارن. در واقع اونا برای من یه جوری همون طبیعتن، طبیعتی که تغییر میکنه. مقابل اینا دقیقا همون فرمای خیلی خشک و بت و بعضی موقع خیلی مشخص در کنار یه فضاهای خیلی مبهمی که دارم، این خطوط خیلی مشخصن و فضاها رو از هم جدا میکنم. و در واقع چیزی که من درک کردم این که تنها موجودی که این کار میکنه انسانه که مرزا رو میذاره، انسانه که خودش از طبیعت جدا میکنه، انسانه که در واقع محیط خودش حتی از محیط اطرافش جدا میکنه با ساختن این جعبه ها، با ساختن جاده ها. حتی زمینی که توش کشاورزی میکنه که گیاهو توش میکاره که حتی از طبیعت گرفته، اون رو تو خطای مستقیم میکاره چون باید با ماشین روش رد شه، با دستگاه کارش رو انجام بده یا حتی برای آبیاری به نظم احتیاج داره. و برای اینکه از تکنولوژی بهره ببریم
هی بیشتر و بیشتر داریم این در واقع ابزارا رو میسازیم، بیشتر و بیشتر داریم این جاده ها رو ایجاد میکنیم، برای مصرف بیشتر و بیشتر داریم محاسبه میکنیم که حساب کتاب میکنیم و از روی طبیعت گرته برداری میکنیم. همه چیز رو از روی قوانین فیزیک و طبیعت انجام میدیم، ولی وقتی انجام میدیم هرگز اونی نمیشه که طبیعت انجام داده. همیشه رد پای ما هست، همیشه انگار یه چیز دیجیتال و کامپیوتری و مصنوعی و مکعب‌طور جعبه‌طور وجود داره تو اطراف ما. اینم یه حقیقتیه که خب من دارم باش زندگی میکنم، بهش فکر میکنم. به این فکر میکنم که خب ما گرفتاریم تو این ساخته‌های خودمون، تو این جعبه‌های خودمون. و همزمان این فرم مربع به دلیل اینکه بسیار همه چی برابره، برای من خیلی یادآور منطقه و یه جوری فکر میکنم نشانه در واقع عقل گرایی هم هست. و خب من اینو تعمداً تو کارام استفاده میکنم، یعنی بعضی موقع همه چی رو میارم خط میکنم به یه مربع. من یاد انسان میندازه، انسانی که همه چیزو محدود میکنه توی مکعب و با گذاشتن این مکعب‌ها رو هم دیگه چیزای دیگه درست میکنه. و چون درگیرم ناخودآگاه این فرما میان و دقیقاً کنار اینا اون فرمای سیال میان. دوباره این برمیگرده به همون درگیری ذهنی که خودم روزمره دارم و هی میخوام این دوتا رو با هم متعادل کنم تو ذهنم و بفهمم نقش هر کدومشون تو زندگی من چیه یا اصلا تو زندگی بشریت چیه. من فکر میکنم تمام مدتی که زندگی میکنم تو ذهنم دارم کار میکنم، یعنی دائم همینطوری چیزایی میره میاد تو تخیلاتم و اینا همینجوری روی هم انباشته میشن و یه لحظه مثل یه لحظه انفجاری میمونه، اینا میریزه بیرون. و هر آن چیزی رو که ما به عنوان هنرمند در واقع از خودمون بیرون میریزیم و تولید میکنیم به یه شکلی برگرفته از در واقع دنیای پیرامونمونه. هر کسی به تناسب توجه و روحیه‌اش و اینکه تمرکز و توجهش رو به چی داده یه شکل خاص خود اون آدم رو پیدا میکنه، با روان اون آدم، با خصوصیات اون آدم در واقع یک ترجمه‌ای میشه از دنیای اطرافش. و حالا بسته به اینکه این نگاه به چه شکل باشه، به کجا باشه، این دنیاها شکل‌های مختلفی پیدا میکنن. منم به نوبه خودم دقیقاً همین کارو میکنم، یعنی در واقع همون چیزایی که نظر منو دزدیده، ذهن منو دزدیده، همه اونا با هم دیگه ترکیب شده این دنیایی که الان بهش میپردازم. و فکر میکنم که یه انسان واقعی، هر انسانی جدا از اینکه کار هنری میکنه یا نه، نمیتونه جدا از پیرامون خودش باشه. ما همه محصول روزگار و هستی خودمون هستیم. ما فقط محصول خودمون تنها نیستیم، ما محصول روابط اجتماعی، روابط فیزیکی، روابط عاطفی هستیم که با اطرافمون داریم و خب اینا خیلی سوالا برای هر کسی ایجاد میکنه. به طب برای منم خیلی این اتفاق زیاد افتاده و خب اینا رو بردم در درون خودم پالایش کردم، ترجمه کردم به زبونی که خودم باهاش راحت بودم یا برای خودم جذاب و هیجان انگیز بوده و پرداختم بهشون به اون شکلی که در توانم بوده. من خیلی تمرکزم روی مسائل عاطفی یا اجتماعی نیست به اون مفهومی که خیلی از هنرمندای دیگه بهش میپردازن. من دغدغه‌م موقعیت کلی بشره و دغدغه‌م اصلا خیلی فلسفیه، یعنی فکر میکنم اصلا با عملکرد کلی بشر درگیرم تو ذهنم، نه با روابط عاطفی شخص خودم یا روابط عاطفی اشخاص دیگه یا درد کشیدن بشر رو میبینم مثل همه آدم ها. ولی وقتی میخوام به دنیای خودم بپردازم سعی میکنم اینا رو به صورت ناخودآگاه بهره بگیرم ازشون، نه مشخص. یعنی در واقع از اون تاثیر خیلی نامحسوس و به مرور و سالیانی که توی وجود من گذاشتن بهره میبرم. نمیخوام مشخصا بهشون بپردازم. وقتی هم کار میکنم اصلا دوست ندارم مشخصا این چیزا رو بگم، فقط دوست دارم یک حاله، یک توهم، یک حسی از اینا باقی بمونه توی کارم و تمام تلاشم اینه.